میخوای چیکار کنی؟ با ماشین میخوای جارو کنی؟ با ماشین هم جارو میکنن. ماشین رو چی خرید برات؟ چی خریدش؟ شانسی بود؟ با امو رفتیم با امو به اسلام آماده کنیم. دوست داری بریم پارک؟ میخوام به امو زنگ بزنم. میخوام به امو زنگ بزنم. بگم بیا بریم پارک. دوست داری بهش بگم بیا؟ جانم. میدونی کار خیلی بدی کردی این خلال دنده ما رو گذاشتی اونجا؟ میدونی یا نمیدونی؟ آقالا؟ میدونی کارت خیلی بد که مامانی؟ نباید که خلال دنده رو اینجوری میذاری اینجا؟ اما اپراتور رو بگو مامان تا بذارشون اینجا. اما اپراتور رو بگو تا بذاره پایین. بری تو اتاق خواب با چرخ بازی کنی تا مامانی وسیله رو آماده کنه. باش عزیزم بذار وسیله ها رو چی؟ وسیله ها رو آماده کن. نشکنی مامانی؟ کار خطرناک نکن. من خرگوشه پس برو پیشش بیارش. چقدر؟ مادر موشه چیکونه زمان کار بدی زنی با خوشو کی نباید یاد جیغ بزنی؟ اول به من بگو کی یادت داد جیغ بزنی؟ کی یادت داد جیغ بزنی؟ خدا وکیلی کی یادت داد جیغ بزنی؟ به کجا؟ پیرن کی؟ اپراتور؟ چرا؟ مگه دوستش نداری؟ چرا؟ چی کارت کرد مگه؟ شیطونی میکنه؟ مامان ای نازدانه سری منو در نیاری ماما. میو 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 یو میو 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 یو میو میو میو. بس نه میخوام ببینم میشه برنج درست کنم برم قربونت برم. افتادی؟ لینا بخون برام مگه بیسم نداری؟ بستنی نداری؟ باید بریم بخریم. بیا بیا بالا.
بیبی نداری بیبی نداشتی؟ بره بس ماما این چرا؟ به خدا نداری به قرآن نداری ببین کشمش میکنه اما خود من کمه؟ تو اونو بخور اگه کم بود بعد دوباره بده اینجا برو خودت تو اما فراتر اگه بیست داری اپراتور یه سال خیلی همه روزشون کنم یا برم مفاش نه هر جو خود راحتی درد سر ناره تا بمیر نه همه یه خورده سیلنا درست کنم سایی کن ماما داغه بس نزنی همه درست کنم بزن همین درست کن نسوزی ماما داغه داغه باشه حواسم هست به عمو به عمو بگو عمو نخودی داغه بگیم چی؟ داغه ماما نریزش
بادوم دوست دارم. پسته میخوری ماما؟ بیا. قربونت دارم اینا که سرخورد کردن دست نزن یا خیلی داغه. باشه ماما؟ این نمک ها اینجا ریختن دست نزنشون داغ باشه؟ کم بیار تو بیان. نه دادی چیکار کنی ماما؟ ها؟ نه خرابکاری. خرابکاری؟ آره. مامان لینا بگو آی بک. آره. یه دقیقه صبر کن. یه دقیقه. اصلا ما تکون نکنید نیفتید. بذار من اینا رو جمع کنم. اینا رو یه دقیقه جمع کنم. ماما. جونم. آره. خب ببین من الان خواستم اینجا رو تمیز کنم تو نشسته تو کیسه بیا. اینجا بغل اپراتور بشین. خب اینم برای دخترم. الان میخوام یکم یه رو خورد کنم. بمونم بذاریم باشه؟ میخوای ببری برای کی؟ ای گفتی؟ چی؟ میخوای ببری برای کی؟ چی؟ برا؟ امایی. آفرین. ماما اینو بیا. کدومو؟ پاشا. این؟ پاشا. پشقاب کثیفه. قاشق منظوره؟ ما میتونی اینجوری کنی؟ ما خرابشو نکن. نه اینجوری نمیشه من اجازه نمیدم. ماما. جانم بخوام اینجوریش کنم. باشه اونجوریش کن ولی خرابازی در نیاد باشه. عشق ماما. خب بس واسه تا ببندنش که میخوای یه ذره بذارم برات بخوری؟ بیا یه ذره رو میذارم برات بخوری. ببرم. پسته میخوری مامان نه؟ پسته میخوری؟ بیا آروم بیا خب چیکار کنی ماما؟ پسته دوست داری؟ اونو در بیار بادومه. بادام نیست تخم ژاپنی بیا اینو بخور
با ولم کن بگو بخوام هم؟ بخوام بس با ولم کن با ولم برش نداری یا؟ باشه؟ دست ندارم اینم دوست ها اون دختر نمیخواد عزیزم دخترم دوست میگم اون دختر نمیخواد خطرناکه الو سلام خوبی؟ احوال سلامتی ممنون تشکر کنم قربون سلامتی زیر سرتون قربون بابا میشه بده در خونه ها باشه چشم مطمئن ماما میخوای صحبت کنی با موشی؟ بله الان بله سلام خوبی آقای دی سلامتی؟ ممنون تشکر مرسی نده مخلصی آماده کن شما برین همون بیان بله بله باش بله شما همونجا هستین همون بیان باش چیه ماما؟ این که پیراهنه چشم ببیشی اینجا چی؟ این مال این پاک این مال این خودت میتونی؟ یکیشو تو بپوش یکیشو من بپوش چجوره؟ الان بده این اینجا اول میندازش به پات خب بعد یه سوراخی داره از اینجا اینو رد میکنه میاره اینجا میذاری اینجا نکن باشه مبین عوض امراد باش بیا بگرم کن برو بغلم برو
آبا بیا فلکس آبا یخی بیا نه بالا رو هم امپراتور خوب کرده به خدا بیا بالا رو هم امپراتور الان آب برات میکنم بیا اینجا بچین سوار شد آخه بیا ما به خدا نداره نه یخ برو نمیتونم سوار شد الو سلام خوب آقایدی؟ ما نرسیه به پارکم شما کرونین؟ خب باش مدر بیاین مویرم تا بیاین شما من پارک این را همین که او داره ما در خدمتی ایگاه ما آقایدی ماشین دارین؟ خب بی زحمت یکی فامیل من خواست بیایترین بیارینش که دوش کاری که این آها ما در خدمت هم خدا بیا اینو ببر آقای دیر ماما کم دیرومه ها شاید گفتی به سراغ و آشناتون سی تو جمعه فقط دیره نکرسید کنم فقط بد میاد ماما بذار الان میام برات قاش میکنم با یکی سرکش خواهد گفت درسش جانم ماما چی میخوای بسید؟ ما این دو تا رو دست نزنیم خربزه گزگزه ماما تخمه هاشو بعد درست کنیم بخوریم باشه؟ پیسمون نکن عمو پیش گفتم ماما
امید بیا کو امیدی سلام. سلام سلام. خوبی سلام این نرزه زمان. اصلا کباب کنی؟ این نرزه ما را فکر کباب هم کن. کباب ده آپسی خوبی؟ سلام دینا عمو پیکنیک بیا آقا چه خبر عمو؟ دینا بزرگ تا آتیش رو شن کنه دوست داری بریم چرخ فلک باز دینا تابتان مامان اما یه دیگه بگو تابتان دینا نه خدا نیست یه تا ببندمشون بعد برو عشق مامان یا ببندمشون بعد برو دینا بیا بابا کارخونه سرکن یکی هم کار داشتم کارخونه نخورده پیر خواست مشتستم سن ها؟ والله سیستم نه امو وایسا پول نکن نه باش شاید دوشنبه رسیم بیام رو گیر بیام بخدا به مرخصی نه جا به جا ممنوع بیان مامان خوردی برسن تو بخواب اول نه برو میدم سیرم یه آقای پایین سان قدم میزنی باش همه راسه کسی که ما چک بیانه آمن ها ترانزیل آمن لینا یا عزیزم بکنید چه خبر داشته سلامتی قربونه سره سلامت هم فکرم که کم رو به تمام بود باش برم صحبت کنم بیمونه بوادونه نه مراسم آمده نه دار نکن فکر که این مطمئنی؟ حالیه نه فکر نه منطقی خودت نه لینا یا عزیزم بیا اون شرایطی که نهارم قبول کردی؟ به هر حال یکم جلو بریم همه چیز درستی بود همون لینا چی میخوری؟ اسمش چیه؟ آلو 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 چه؟ آلو چه؟ جانم عشقت مامانه عرفان با مامانش گفت نمیان گفت یه چند دقیقه دیگه میان گفت تو برو تو خاله خاطی برو من میخوام بازی درست کنم بعد آقا ایدی بفرمایید اما خربزه بریم بخوریم حسینه بخوردم برنجای درست کن گم با هم بخوریم مامان بادم پای نیه اینجا میتونی بشینی مامان
سپانه نمیدی؟ یادم رفت اصلا یادم رفت نمیارم اینجا بشین عشقم نونی خواستی سنم مکرم بود برنجتون انگوش زیرش نبی نظری گولتون به حتما آخره لسه ها خودتون با این ستا برنج من یه دونه دارم آخره لسه من باش منم چای خانمم دارم برای میرونم بیا یادم رفته دیوان سکوندی اصلا چایی بید نمیرسه حواسش نبود دختر اونا چه؟ لینا عمو ماما نه خانم نه نمیشه ده که اینجوری نمک هم نیاوردم اما ایدی هم یکم رو نون میتونی داری یا نمیتونی سیرین داری نیمه خود افته اصلا یه فکر میکنم یه خشتانه باز نوردی هنوز یخه همه مواد نمیدونم ملک ناره؟ ثابت های بابا دیشون آقایدی؟ سپان یعنی پشت که خربزه نه فعلا ماما نه؟ نه آقای دیتاری یه جوری با چوار کنم که چند دقیقه اینه میشه شده خوبی آقای دی؟ خوبه اینا همه سه رو رسید کنیم مامان بیا عزیزم دیگم ازت کنه خود زبونه او بنده خواه و زنه خیاری کنم نه نه مامان یا قربونت برم آره کباب نگیم اینجا بشین بقل همون اینجا به کباب خوش ببین ببینه چی میخوای؟ کباب میخوای؟ و کباب بخور خوب بعد به دختر به دختر چی دونه کدوم؟ این سیخه بابا سیخ بگو سیخ بگو سیخ نه نخون جان نکن میخوایم برای ریشتون رو کار کنیم؟ ها؟ ریشتون رو کار کنیم؟ به جور ریش جذاب کنیم البته تریش نه که کامل بزنیش ما اینجا داغ میکنیم
کفشتون بهت کنم راست برم آرش کنم تا پاس کاش کنم هندی مایکلی از گنگی روی مانه یه جوری زنیمش که اصلا دو خودتو نشناس بجیشی ها میزد در پایل نانو برمون ممنون امو جان من چای میخوره الان خودمونم چای درست کنیم برو با امو با مامانی بیا خوانندگی کنیم آبی دارم مشکله دوریش برایم مشکله آی خدا چی کار کنم اما پیدا کنم آی چه کنم آی چه کنم کجا اونو پیدا کنم یه روز یه آقا خرگوشه زودی بیا چی؟ بنا کجا بودی ماما؟ چی گرفتی؟ کی بهت داد؟ گفتی ممنون؟ برو بهش بگو ممنونه بیا برو تشکر کن ازم بگو ممنون به خاله که بهت بستنی داد یه طوری بستنی میشه اصلا خوشا خوی داره او را و اگه راستی این نخه درو بساسه بسه تا یه خوشخوا بودم باشه ماما؟ یکم نمیتون بگم پرخیل چی کنی راستی بستن تو درو پیچو بیسن یا نه حالا ماما بلد میخرم نه والا چی بگم هرچی خدا با یعنی چه داره ده؟ یعنی حالا واقعی کنی یا؟ هرچی خدا بخوا سپردی نیست به دست خود میخوایی ماما؟ نه بخور بریم با خانواده وقتی کسیم خیلی خوشحالم کردی زوق مرد معلومه بر حالا برو به مونه دسته کنی چرا نگاه میکنی؟ صورت بجنی بجنی میشه صورت تا مامانی؟ اینجوری کن بعد برو اپراتور رو بوش بخور چی بستن بندن؟ ما اون خانومه تشکر کردی ازم؟ بهش گفتی چی؟ با قاشق ها؟ با قاشق با قاشقش هست؟ No, so I'm waiting on Brazil.
خانم هر چی میخوره به ما ربطی نداره. ماما هر کسی هر چیزی میخوره به ما ربطی نداره. بخوریم. سلام. نه فهم خواست هم بازش کن بودی نه عریضا زمین بودی باز آفرین بسه بفرما اپراتور آقا ایدی بفرما اینم برای میمونه کسی بله خیلی خوب آلی نازی رو سلش کن با هم رفیقا بینن یهو میخوام به یه بهونه‌ای به نظرت چه بهونه‌ای بیارم که به نوروز گوهای فوت محمد رسول چون اتفاقا خیلی هم پیام دارن گوی جیان خیلی مشکوکه کجا؟ همینجا پارکه تو پارکه ولی ما تاپ اینجا تاپ نداره قربون چشم داره مامان میگه تو این پارک نداره بیا با هم آفراتور یه چایی بخوریم با خودش بگو آره بریم تو آسمونا خب عباسی آره با چی بود؟ دست دارم آقای برش
ماما بلاغه امزانا بو دا خبر سامي دون خيم برسم برای چی سودا من خدا میرسم میرم میخوایی اضافه مانده نه؟ خیلی بری شمال بری شمال استفاده کنی آفر درست سیدی نه آقای دروازه درخشنه تو واقعی؟ بله شاید نه بی بچه ها شونده منه شاید ساعت 7 نواره خب الان چی بکنم؟ برم با خانواده صحبت کنم بیان مال بیان؟ در خدمتم یا منو با واطینی یا منو افخور منو بابا منو باید بین با چی ها خودم چی کنم تشکر مرسی درجا خود این بیو بابا بابینا هم بزن آه خیر اونا بیان من برم با دامیدی صحبت کنم نه بگم که یعنی صبح بیاید صحبت کنم بگم صبح بیاید یه آماده ببین بیاید رو ما تمام میکنم اگر اسرائیل نکشیم نه فقط نیست شاید هم خیلی ناراحت هستیم مردم کلن همشون زخمی هر کسی خاکش نیست و شهر خودمون نره که ساکت زندگیمونش جریان داره خاطر که یک چیز اتمی اینا داخل شهر خودمون وجود نداره اون شهر بالان رو با خاک یکسان کرد دونم خوندم اخبار متاسفانه این سفی هست نه ما خود سفیدی هر کار نمیری؟ مواسب خود تا موازه خود بود خدا حافظ بگونه بنیم ماشین باشه نمیشتم اینجا الله هم رو بردارم چند روز بگم نه بنیش ماشین خود کن خانم خود ها مالو بیش کنم بله خب خود نیبری شما رو بشون بریم؟ بله هر را دارم باشه خدا حافظ منقل هم حواظ کنم که آقا ایدی نکنه عشقمون زیاد از عاشقی خدا حافظ عاشق آقایی نیست باناری نه موازم خدا حافظ آروم برم باشه خدا حافظ